فوتوواک اسکات کلبی یه رویداد جهانی عکاسی خیابونیه که هر سال به طور همزمان تو شهرهای مختلف دنیا برگزار میشه. عکاسا چه حرفه‌ای چه آماتور کنار هم جمع میشن و توی مسیر مشخص قدم میزنن و از لحظه‌ها، آدم‌ها و فضاهای شهری عکس میگیرن و هدفشون هم فقط ثبت عکس‌های زیبا نیست، بلکه یادگیری از همدیگه، ایجاد دوستی‌های جدید و لذت بردن از تجربه مشترک عکاسی در یک روز خاص. در پایان هم شرکت کننده بهترین عکس خودش رو برای مسابقه جهانی ارسال میکنه. این فوتوواک فرصتی برای دیدن دنیا از نگاه دوربین‌های مختلف و اینکه یادمون بیاد عکاسی یعنی نگاه متفاوت به همون چیزهایی که هر روز میبینیم. حالا هستن اساتید برجسته‌ای مثل استاد کوروش یزدانی، مدیر کانون عکاسان ایران، که این رویدادها رو به طور مرتب در ماه‌های مختلف برگزار میکنن، یعنی در واقع مشابه این رویدادها. اون روز هم فرصتی بود برای اینکه ما بتونیم از کاخ سعدآباد تهران دیدن بکنیم. البته هماهنگی لازم انجام شده بود و یه گروه عکاس جمع شده بودیم که بریم یه زاویه جدید از هنر خودمون رو توی این مکان زیبا پیدا بکنیم. فوتوواک یا همون پیاده روی عکاسی یه تجربه جمعیه که عکاسان رو دور هم جمع میکنه تا شهری که همیشه تو اون قدم میزنن رو از زاویه تازه ببینن. در طول مسیر هر لحظه یک قاب جدیده، از نور سایه خیابون گرفته تا جزئیات کوچیک زندگی روزمره. فوتوواک فقط عکاسی نیست، فرصتیه برای تمدید دید خلاقانه، یادگیری تکنیک‌های جدید از همدیگه و پیدا کردن ایده‌های تازه. برای عکاسان تازه کار فرصتیه تا بدون فشار مهارتشون رو در محیط واقعی محک بزنن. برای حرفه‌ای‌ها میتونه الهامی باشه، برای پروژه‌های شخصی و حتی ساخت یک پورتفولیوی متفاوت. از طرف دیگه فوتوواک دریچه‌ای برای شبکه‌سازی، پیدا کردن دوستان جدید، همکاری‌های آینده یا حتی راه‌های ورود به دنیای حرفه‌ای عکاسی. مهمتر از همه تجربه مشترکیه که یادمون میندازه عکاسی فقط ثبت تصویر نیست، بلکه خلق یک نگاه جدید به دنیایی که هر روز از کنارش رد میشیم. عکسایی که از سازه‌های مختلف کاخ سعدآباد، مجموعه کاخ سعدآباد، حالا کاخ ملت یا جاهای دیگه که می‌رید و آدم‌هایی که هستن میگیرین، نمایشگاه می‌کنیم ازشون. عالی. فقط حواستون باشه که عکس پورترو اینا نمی‌تونیم، حالا به خاطر اینکه حجاب و غیره و زالک توش هست، ولی بناها، ابنیه و حالا خود فضای کاخ همش شامل میشه، میتونیم کار بکنیم. حواستون باشه. مرسی. کاخ موزه ملت بزرگترین کاخ مجموعه سعدآباده و به خاطر معماری سفید و منحصر به فردش به کاخ سفید هم شناخته میشه. این بنا در دوران پهلوی دوم ساخته شد و محل اقامت رسمی شاه و مهمانان بلندپایه خارجی بوده. ترکیب معماری ایرانی با سبک‌های اروپایی جلوه خاصی به این کاخ داده. داخل کاخ تالارها و اتاق‌هایی قرار دارن که با فرش‌های نفیس، مبلمان اروپایی، لوسترهای با شکوه و آثار هنری آراسته شدن. از مهمترین بخش‌ها میشه به تالار آینه، اتاق پذیرایی و مجموعه‌ای از هدایای رسمی کشورها اشاره کرد. امروز کاخ موزه ملت نه فقط بخشی از تاریخ معاصر ایرانه، بلکه فرصتی برای دیدن شکوه معماری، آداب تشریفات و سبک زندگی درباری اون دورانه. بازدید از این کاخ سفر به دل تاریخ، هنر و فرهنگ معاصر کشوره. در ادامه هم با بچه‌های عکاس کانون عکاسان ایران جمع شدیم تا یک عکس یادگاری با این کاخ بزرگ بگیریم. سلام، با بچه‌های کانون عکاسان اومدیم ایونت عکاسی کاخ سعدآباد از طرف کانون عکاسان ایران. تعدادمون زیاده، خدا رو شکر جمعه هم هستش و این فرصت پیش اومد که بیایم توی یک روز پاییزی این مکان رو عکاسی بکنیم. به نظرم فوتوواک تو مجموعه کاخ سعدآباد فرصتی بی‌نظیر برای عکاسان تا تاریخ، طبیعت و معماری رو در کنار هم ثبت بکنن. اینجا کاخ‌ها با شکوه دوران گذشته، باغ‌های سرسبز و مجسمه و تزیینات هنری هر کدوم قاب تازه‌ای برای خلاقیت به وجود میارن. قدم زدن تو مسیر پر از درخت، بازی نور و سایه روی دیوارهای سفید کاخ‌ها و انعکاس تاریخ در جزئیات معماری همه الهام بخش قاب‌های منحصر به فرده. فوتوواک تو کاخ
کاخ سعدآباد نه فقط فرصتی برای تمرین تکنیک‌های عکاسیه، بلکه راهی برای دیدن زیبایی‌های پنهان و به اشتراک گذاشتن نگاه شخصی به میراث فرهنگی و طبیعی. این تجربه عکاسی رو از یک عمل فردی به یک سفر جمعی و الهام بخش تبدیل میکنه. کانون عکاسان ایران با مدیریت کوروش یزدانی عزیز جاییه برای پیوند علاقه‌مندان به عکاسی، از هنرجویان تازه‌کار گرفته تا حرفه‌ای‌هایی که سالها تجربه دارن. این کانون با برگزاری دوره‌ها، کارگاه‌ها و فوتوواک‌های تخصصی فضایی فراهم کرده تا عکاسا بتونن مهارتاشون رو ارتقا بدن و نگاه خلاقانه‌تری به جهان پیدا کنن. مدیریت کوروش یزدانی که خودش سابقه و تجربه قابل توجهی در آموزش و فعالیت‌های هنری داره، باعث شده کانون علاوه بر آموزش به محلی برای تبادل ایده‌ها، نمایش آثار و ایجاد فرصت‌های همکاری حرفه‌ای تبدیل بشه. کانون عکاسان ایران نه تنها در مسیر پرورش نسل جدید عکاسان نقش آفرینی می‌کنه، بلکه پلی میان علاقه‌مندان و دنیای حرفه‌ای عکاسی، جایی که یاد می‌گیریم عکاسی فقط یک هنر نیست، بلکه روایتی تصویری از زندگی و فرهنگ ماست. واقعا یکی از جنبه‌های جالب کاخ سعدآباد اینه که پیاده‌روهای بلندی داره و میتونید توی این مجموعه تاریخی، یکی از زیباترین یادگارهای تهران قدیم، قدم بزنید. قدم زدن توی این خیابون‌های پر از درخت مثل ورق زدن تاریخه، جایی که صدای پرندگان و نسیم خنک کوههای البرز با معماری با شکوه کاخ‌ها همراه میشه. هر گوشش روایتگر قصه از دوران پهلوی و حتی پیشتره. ترکیب طبیعت و تاریخ حس آرامش عمیق و جالب میده، انگار تو میونه شهر شلوغ تهران یک دنیای جدا برای نفس کشیدن پیدا کرده باشی. این خیابون‌ها نه فقط مسیرهایی برای گذر، بلکه شاهراهی به قلب تاریخ معاصر ایران هستند. فقط اون ور که داریم میریم بالا کاخ سعدآباد نگین معماری دوران معاصر ایران، توش شکی نیست. تلفیقی از هنر ایرانی با تاثیرات اروپایی که تو ستون‌ها، پنجره‌ها و نقش و نگارهای ظریفش خودنمایی میکنه. برای عکاسا اینجا یک بهشت واقعی از بازی نور و سایه میان درختان بلند و نمای سفید کاخ‌ها تا انعکاس شیشه‌های بزرگ تو پس زمینه طبیعت سرسبز. هر قاب ترکیبی از تقارن و معماری کلاسیک و رنگ‌های زنده باغه. جزئیات ظریف مثل گچ‌پری‌ها، نرده‌ها و کاچیکاری‌ها سوژه های بی پایان برای عکاسا میسازه. سعدآباد فقط یک کاخ نیست، یک گالری زنده که تو هر قدم تصویری تازه و الهام بخش برای ثبت دوربین پدیدار میشه. وقتی تو میونه این بناها قدم میزنی، جزئیات معماری بیشتر خودشون رو نشون میدن. در چوبی های حجاری شده، شیشه های رنگی که نور رو میشکنن و سقفایی که با نقوش هندسی و الهام از طبیعت تزیین شدن. برای عکاسا این تفاوت در بافت و رنگ‌ها فرصتی کم نظیره، از کلوزآپ یک کاشی فیروزه‌ای گرفته تا نمای باز کاخ در قاب درختان کاج. هر کدوم روایتی تازه دارن. حتی راه پله‌ها و بالکن‌ها با تناسب خطوط و تقارنشون کاجبندی‌های آماده برای یک عکس هنری هستن. جذابیت سعدآباد تنها تو تاریخش نیست، بلکه در زنده بودن لحظه‌است، جایی که معماری و طبیعت دست در دست هم دادن تا هر نگاه الهام تازه‌ای برای خلق تصویر باشه. تو ادامه پیمایش و فوتوواکمون به یه مکان فوق‌العاده دوست داشتنی رسیدیم که بهش میگن موزه برادران امیدوار. این مکان تو مجموعه تاریخی سعدآباد، شاید اسمش رو نشنیده باشید. عیسی و عبدالله امیدوار، دو برادر ایرانی که تو دهه 30 و 40 خورشیدی سفری استثنایی رو آغاز کردن. اونها تصمیم گرفتن با موتورسیکلت، دوچرخه و حتی پیاده به دور دنیا برند و فرهنگ‌ها، آداب و زندگی مردمان گوناگون رو از نزدیک بشناسن. سفری که 10 سال طول کشید و اونها رو به قاره‌های مختلف رسوند، از دشت‌های آفریقا تا جنگل‌های آمازون و یخ‌های قطب. امروز تو این موزه میشه بخشی از دستاوردهاشون رو دید، یادگاری‌ها، صنایع دستی، لباس‌ها و ابزارهایی که تو طول سفر گردآوری کردن. هر ویترین مثل یک پنجره به دنیای دیگه است، پنجره‌ای که نشون میده چگونه دو جوان ایرانی تونستن با شجاعت و کنجکاوی مرزها رو پشت سر بذارن. برای عکاسا و علاقه‌مندان به سفر این مکان یک گنجینه الهام بخش
بخشه تو دل باغ‌های سرسبز سعدآباد میان کاخ‌های تاریخی. موزه برادران امیدوار داستانی متفاوت روایت میکنه، داستانی از ماجراجویی، کشف و امید. گذر از کنار این موزه فقط عبور از یک ساختمون نیست، بلکه مرور خاطره یکی از شگفت‌انگیزترین سفرهای قرن 20. فوتوواک بچه‌های کانون عکاسان ایران توی این روز به خصوص اینجا به پایان رسید. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها دیدید و با لایک و سابسکرایبتون دنبال میکنید. به امید موفقیت جامعه هنر و همینطور شما مخاطبان عزیز. خدا نگهدارتون.